أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده‌الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: با توجه به شرایط خصمانه‌ای که جماعت به ویژه در پاکستان و جاهای دیگر با آن مواجه است، عده‌ای برای من می‌نویسند و استدلال‌های خود را آرای می‌کنند که به جای صرفاً صبر جماعت باید تلافی کند. میگویند ما به اندازه کافی صبر کرده ایم. حتی مثال حضرت مسلم موعود رضی الله عنه را مطرح می‌کنند که در زمان خود به جماعت اجازه قصاص دادند. اینها همه حرفای نادرستی اند که به حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نسبت داده می‌شوند. در واقع این مطالب به اشتباه درک شده است. ممکن است شخصی به حوادث خاصی برخورد کرده یا خوانده باشد، اما آنها را اشتباه متوجه شده باشد. بله، البته حضرت مسلم موعود رضی الله عنه با حفظ چهارچوب قانون دست به ابتکاراتی زدند، اما هرگز مانند اغتشاشگران اجازه اعتراض غافلانه و بدون تأمل ندادند. به علاوه اگر جایی به شکل اعتراض کردن با اجازه خلیفه وقت انجام شده است، اینطور نبود که هر مسئولی مردمش را جمع کند و شروع به اعتراض کند. با این حال قبل از تقسیم هند، زمانی که انگلیسی ها بر هند حکومت می کردند، برخی از افسران انگلیسی و برخی دیگر از مقامات متخاصم بارها سعی کردند که سخنان حضرت مسلم موعود رضی الله عنه را تحریک کننده جلوه دهند تا ایشان را بازداشت کنند، اما آنها در هر مناسبتی شکست خوردند. زیرا حضرت مسلم موعود چهره واقعی خود آنان را به مخالفان و دولت مردان نشان می‌دادند و همیشه در آخر به جماعت توصیه می‌کردند که مسئولیت جماعت‌های پیامبران صبر و استقامت و پایبند بودن به قانون است. حتی مقامات متخاصم نیز به این امر اذعان داشتند که ایشان در آغاز سخنرانی‌های حضرت مسلم موعود معتقد بودند که امروز به اتهام قیام و ایجاد اغتشاش ایشان را بازداشت خواهند کرد، اما در پایان سخنرانی حضرت مسلم موعود رضی الله عنه جماعت را به شیوه کاملا متفاوت به آنچه که آنها تصور می‌کردند راهنمایی و نصیحت می‌کردند و جماعت را از قانون شکنی منع می‌کردند. اینطور نقشه‌های این افسران متخاصم به باد می‌رفتند. علاوه بر این، چگونه ممکن است که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه سخنی برخلاف آموزه‌های اسلام و تعالیم حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان بکنند؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام بارها جماعت را به صبر و دعا توصیه فرمودند. حضرت مسیح موعود علیه السلام صریحاً فرمودند: کسانی که
در این مسیرهای پرخار و سنگلاخ به من گام بر نمی دارند و کسانی که نمی توانند با صبر و حوصله عمل کنند بیگمان مرا ترک کنند. همانا صبر است که وجه تمایز جماعت را در دنیا ثابت کرده است. بسیاری از سیاستمداران و روزنامه نگاران نیز از من میپرسند و من اغلب به آنها پاسخ میدهم که از بین آن افرادی که به ما صدمه میزنند و علیه ما ظلم میکنند همان افرادی هستند که به نوبه خود احمدی میشوند. با وجود این ظلم ها مردم نیز به فضل خداوند متعال به ما می پیوندند. خلق و خوی ما هم مثل آنها بود. ما نیز می توانیم به همین شکل تلافی کنیم، ولی ما امام زمان را پذیرفتیم که به ما آموخته‌اند که برای برقراری صلح و برای رسیدن به عنایات خداوند متعال باید با صبر عمل کرد و حقوق خود را در عین چهارچوب قانون به دست آورد. در مقاطعی و در رابطه با امور مختلف حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز به ما تلقین کردند که کار را به خدای متعال بسپاریم و اقدام قانونی نکنیم. ایشان ما را تشویق کردند که کار را به خدای متعال بسپاریم و فرمودند که خدای متعال شخصاً به کمک ما خواهد آمد و قطعاً چنین کرده. از این رو باید روشن شود که این سیره پیامبران است و این همان چیزی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام به ما آموخته‌اند که باید با صبر و حوصله عمل کنیم. به هر حال مردم از این پاسخ شگفت زده می شوند و همچنان تحسین می کنند و می گویند که این پاسخ کسانی هستند که می خواهند در صلح و امنیت زندگی کنند. برای کسانی که در مورد حضرت مسلم موعود رضی الله عنه صحبت می کنند می خواهم در پرتو یکی از خطبه های ایشان بیشتر توضیح دهم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در این خطبه به تفصیل معنای صبر را بیان فرمودند و آن را روشن ساختند. در واقع پس از آن یک سلسله خطبه های اخلاقی را آغاز فرمودند و آنها را به موضوع صبر پیوند دادند. به هر حال من با بهره‌گیری از این خطبه برخی از آن جنبه ها را روشن می کنم، همچنین گزیده هایی از راهنمودهای حضرت مسیح موعود علیه السلام را که در مناسبت های مختلف در رابطه با موضوع صبر بیان فرمودند تقدیم می کنم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه صبور بودن را بسیار مهم دانسته و فرمودند که این وظیفه اولیه و مهمترین جماعت است که پیامبران برپا کردند و بدون آن هیچ جماعت پیشرفت نمی کند و نمی تواند دنیا را راه خود قرار دهند. علاوه بر این هیچ جماعت از گذشته بدون انجام این مسئولیت به موفقیت دست نیافته است. صبر دو گونه است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در ادامه توضیح می‌دهند و حتی در تفسیر آیات مختلف به این نکته اشاره می‌کنند که یکی از انواع صبر آن است که انسان در مقابل چیزی توانایی عکس العمل داشته باشد ولی در عوض صبر نشان دهد. نوع دوم صبر زمانی است که انسان در مقابل چیزی ناتوان باشد، در نتیجه هیچ گزینه دیگری جز نشان دادن صبر ندارد. وقتی کسی قدرت واکنش دارد اما صبر را انتخاب می‌کند، زمانی است که در مواجهه با آزمایش‌ها و مصیبت‌ها واکنشی نشان نمی‌دهد. درست مانند رفتار مخالفان با ما نباید به همین شکل پاسخ دهیم، در عوض نهایت صبر را برای رضای خداوند متعال نشان دهیم. از سوی دیگر صبر در زمانی ناتوانی راضی بودن به خواست خدا و شکیبایی و شکرگزاری در برابر آزمایشات آسمانی است. با این وجود صبر در زبان اردو به معنای ساکت ماندن است، اما در عربی معنای بسیار جامعی دارد. وقتی معنایی را در زبان عربی جستجو می کنیم مفاهیم واقعی صبر را می آموزیم.
و می آموزیم که چگونه یک مؤمن باید صبر از خود نشان دهد. خداوند متعال در جاهای مختلف دستور صبر داده است. با در نظر گرفتن معنای واقعی کلمه صبر در فرهنگ لغت عربی، با توجه به این دستورات در میابیم که صبر 3 معنی دارد. اول این که پرهیز از گناه و باز داشتن نفس از آن. دوم این که مصمم بودن در انجام کارهای خیر. سوم این که از ناله و زاری خودداری کردن. اینها عموما معنای مستتر در زبان اردو هم هستند. از این رو در پرتو معنای اول وظیفه فرد این است که قاطعانه و پیوسته با بدیهایی که انسان را مجذوب خود می کند مبارزه کند و برای مبارزه با گناهانی که در آینده ممکن است او را به خود جذب کند آماده باشد. بنابراین صرفاً ادعای صبور بودن و نشستن دستها در کنار هم کافی نیست، بلکه صبر واقعی پاکسازی مداوم باطن است. این چنین افرادی هستند که خداوند متعال به گونه‌ای که حتی تصور نمی کنند به آنها کمک می کند. مخالفان ما از ما می خواهند که صبر را کنار بگذاریم و مانند آنها عمل کنیم تا در اهداف خود موفق شوند. با این حال خداوند متعال به ما دستور می دهد که با حکمت عمل کنیم، خود را تجزیه و تحلیل کنیم تا ببینیم آیا آنچه میگوییم مطابق با اوامر اوست یا خیر و بدین ترتیب عمل کنیم. بنابراین در پرتو معنای دوم می توان توصیف کرد شخص در انجام کارهای خیری که قبلا انجام می دهد ثابت قدم می ماند و تلاش می کند تا اعمال نیکوی دیگر را هنوز انجام نمی دهد اتخاذ کند. این هم نوعی صبر است. در حقیقت این است که انسان را به قرب خداوند متعال می رساند و این قرب با تجلی ظاهری و با دعا حاصل می شود که خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید واستعینوا بالصبر والصلاة و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. و از صبر و نماز یاری بجویید و این جز برای متواضعان سخت است. تنها کسانی که از خدا می ترسند متواضعند و خوشنودی خدا را می طلبند. سپس خداوند متعال در مورد دیگری می فرماید والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیة و یدرؤون بالحسنة السیئة اولئک لهم عقبی الدار. و کسانی که برای نیل به خوشنودی پروردگارشان شکیبایی پیشه کرده‌اند و نماز را برپا کرده‌اند و از هر آنچه روزیشان کرده ایم پنهان و آشکارا به میبخشند و بدی را با نیکی دفع میکنند، اینانند که نیک سر انجامی دارند. این خانه و این دنیا موقتی است. در اینجا آزمایش هایی وجود دارد، اما سرای نهایی و ماندگار برای کسانی است که رضای خداوند متعال را می طلبند. بنابراین صبر وایه دیگری برای جلب رضای خداوند متعال با عزم، خضوع و دعاست. این تنها زمانی امکان پذیر است که حال و زندگی خود را در راستای تعلیم خداوند متعال تغییر دهیم و هدف ما رسیدن به رضای خداوند متعال باشد. سپس همان گونه که گفته شد یکی از معنای صبر گریه و زاری نکردن است. در مواقع آزمایش، بیماری، ضرر مالی یا هر مشکل دیگری نباید وحشت کرد یا از ناامیدی گریه کرد و گفتن که خدا به من چه کرده است. اینها نشانه های بی‌حوصلگی است. شکایت از خداوند کاملا اشتباه است. انسان باید همیشه این فکر را داشته باشد که هرچه دارند از برکات خداوند متعال است. روزی خداوند چیزی را برمی دارد، روز دیگری به جای اون چیزی می دهد. کسانی که این گونه می اندیشند مؤمنان واقعی هستند و اینانند که به تشخیص خداوند صبر و شکیبایی واقعی دارند. پس این 3 معنای صبر است. با این حال همیشه باید به خاطر داشت که صبر و شکیبایی نباید ناشی از ضعف باشد.
و نه هر گونه ترس دنیاوی، بلکه فقط زمانی میتوان آن را صبر واقعی دانست که موجبات عنایات خداوند متعال را فراهم می کند. اگر در برابر ظلم و ستمی که از سوی یک مقام یا یک پادشاه انجام می شود، تنها به این دلیل که خداوند متعال به صبر دستور داده است سکوت می کند، می توان آن را صبر واقعی دانست. با این حال اگر کسی از ترس جان خود این کار را انجام می دهد، این کار اشتباه تلقی می شود. ما به صبر توصیه می کنیم فقط به این دلیل که خداوند متعال به آن دستور داده است، وگرنه اگر فقط قصاص بود. بسیاری از احمدی ها هستند که با نگرانی منتظر فرصتی هستند تا بدون هیچ ترسی از جان خود طعم انتقام را به این ظالمان بچشانند. با این حال ما هرگز چنین کاری را انجام نخواهیم داد، زیرا با تعلیمی که به ما داده شده است در تضاد است. ما چنین اعمالی را تحقیر می کنیم، زیرا این کار به جماعت انبیا نیست. ما در عهد وفاداری خود قول دادیم که از بشریت در برابر هر نوع شرارت محافظت می کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ما را از این کارها به شدت نهی کرده‌اند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز با اشاره به صبر تصریح فرموده‌اند که عمل انسان باید بین صبر و عدم شرف و شرم تمایز آشکار باشد. مثلا اگر یکی محتاج باشد و نیست دیگری برود تا مقداری پول بخواهد و شخصی که به او مراجعه می کند او را تنبیه می کند و او را ناشایسته و بیشرم می خواند و او را تحقیر می کند، با این حال شخصی که نزد او رفته به سادگی می خندد، از پرداختن به موضوع و با این تصور که الان چون نیازمند است باید خودداری کند و به همین سادگی باید این توهین را تحمل کند، در این صورت این عملش موجب بیشرفی و بیغیرتی است. اما در مواقعی باید به خاطر ملت و ایمان صبر کرد و این مستلزم سکوت است، چون این صبری ربطی به امور شخصی فرد ندارد. از این رو این را می توان صبر واقعی دانست. به عنوان مثال اگر شرایطی وجود داشته باشد که انتقام جویی برای ملت مشکل ایجاد کند، اما باز هم به جای صبر و شکیبایی دست به حمله بزند، چون این فردی احمق تلقی می شود، زیرا اعمال آنها باعث آسیب به کل ملت شده است. بنابراین وقتی برای صلح ملت خود یا حفظ دنیا از آسیب از انتقام جویی خودداری می کند، واقعا می توان آن را صبر تلقی کرد. ما باید همیشه این نکته را در نظر داشته باشیم. بعضی از مردم وقتی کسی توسط پلیس دستگیر می شود بسیار به هیجان می آیند و می گویند که باید نوعی تظاهرات یا شورش برگزار شود. همه این چیزها اشتباه است. دشمن خواهان این نوع واکنش است تا بهانه‌ای برای ایجاد مشکلات بیشتر داشته باشد. آنها با مقاماتی که قبلا علیه ما هستند ملاقات می کنند و از آنها می خواهند که احمدی ها را دستگیر کنند و محدودیت های بیشتری را برای سازمان خود اعمال کنند. در واقع اکثر مسئولان نیز علیه ما هستند. در واقع برخی از مقامات دولتی حتی به طور پنهانی از آنها حمایت می کنند. در چنین مواقعی است که منافقان نیز به دنبال سود هستند. وقتی چنین واکنش‌هایی در شرایط مشابه نشدن داده شد، آن وقت دیدیم که اوضاع بدتر می شوند. این دقیقاً همان چیزی است که اتفاق خواهد افتاد، زیرا ما تجربه کرده ایم که وقتی این نوع واکنش نشان داده می شود شرایط فقط وخیم‌تر شده است. موارد خاصی در تاریخ جماعت ما وجود دارد که در آنها به جای منفعت آسیب بیشتری وارد شده است. زمانی که صبر نشان داده شد و مسیر قانونی برای بهبود وضعیت در پیش گرفته شد، حتی اگر 100% نباشد اما در بیشتر مواقع سودمند بود. به هر حال ما این پیام را می دهیم که ما هم متعلق به این ملت هستیم
و ممکن است واکنش منفی نشان دهیم و ممکن است فردی چنین واکنشی نشان دهد، اما ما هرگز انجام نمی دهیم، زیرا این روی کرده مخالف آموزه های اسلام است و این عملکرد ما به تدریج به برخی از مسئولان تأثیر مثبت میگذارد و ما هم این را تجربه کردیم. اگر ما شروع به پاسخ دادن به ابتذال با ابتذال و وحشیگری با وحشیانه کنیم، در این صورت به جای تأثیر مثبت بر کسانی که به آنها موعظه میکنیم تأثیر منفی میگذاریم. در این صورت آنها می توانند بپرسند که پس از ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام چه تغییر مثبتی در این جماعت احمدی به وجود آمده است که آنها را به پیوستن به جماعت تشویق کند. آنها میگویند اعمالشان شبیه کارهای مخالفشان است. سیره انبیا و امتشان بوده است که باید با صبر و دعا گام برمی‌دارند، همان گونه که خداوند متعال با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم امر فرموده و حضرت مسیح موعود علیه السلام تعلیم داده‌اند. بنابراین باید همیشه به یاد داشته باشیم که برای منافع بیشتر جماعت باید مشکلات گذرا و جزئی را با صبر و حوصله تحمل کنیم. در واقع یک بار حضرت مسلم موعود رضی الله عنه فرمودند گاهی لازم نیست در شریعت را بزنیم، ما باید به سادگی مشکلات را با صبر تحمل کنیم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه از حضرت مسیح موعود علیه السلام نقل کرده و می‌فرمایند ممکن است برخی ادعا کنند که حضرت مسیح موعود علیه السلام در برخی از کتاب‌های خود از زبان تند استفاده کردند و این به ما این اختیار را می‌دهد که چنین کنیم. این گونه افراد باید به خاطر داشته باشند که خداوند متعال و رسولانش دارای قامت مشخصی هستند. در معنای دنیاوی می‌بینیم که قاضی یا دادرس می‌تواند تشخیص دهد که فلانی دزد است، زیرا این وظیفه و حق آنهاست و بر اساس آن می‌توانند برای اصلاح مرتکب مجازات تعیین کنند. با این حال هر کس حق ندارد به دیگران برچسب دزدی یا مقصر جرم بزند. اگر بخواهند این کار را بکنند بی‌نظمی ایجاد می‌کنند. از این رو اگر حضرت مسیح موعود علیه السلام نقاط ضعف را به مردم نشان دادند و آنها را آشکار ساختند، برای اصلاح آنها و نجات مردم از پندارهای باطل آنها این کار را انجام دادند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد شخص خود می‌فرمایند गालियाँ सुनकर दुआ देता हूँ उन लोगों को, रहम है जोश में और गैस घटाया हमने. ترجمه این اشعار بدین قرار است با شنیدن نفرین هایشان برایشان دعا میکنم رحم در حالت جوش است و خشم خود را فرو نشان دهیم. این همان تعلیماتی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام به ما داده‌اند که در سختی های دیگران باید با صبر و حوصله متحمل شویم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه حادثه ای از زندگی حضرت مسیح موعود علیه السلام را مثال زدند. فرمودند یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام با کالسکه‌ای به سوی لاهور می رفتند که عده‌ای از مزاحمان شهر شروع به پرتاب سنگ به ایشان کردند که به کالسکه ایشان برخورد می کردند. کالسکه اسبی بود و سقف داشت، اما حالت چهره حضرت مسیح موعود علیه السلام بر اثر کار ایشان کوچکترین تغییری نکرد، علیرغم این که بعضی از سنگ‌ها باعث شکستن پنجره و فرود آمدن آن در داخل شده بودند. همین صبری که حضرت مسیح موعود علیه السلام از خود نشان دادند همان چیزی بود که بر تعداد زیادی از این افراد وارد شد تا به بندگی ایشان درآیند و ایشان را بپذیرند. اینا همان ویژگی‌های اخلاقی است که امروز باید به نمایش بگذاریم. اگر کسی به خاطر منافع شخصی و به جهت کینه‌توزی و دشمنی ظلم کند، خداوند او را انتقام قرار می‌دهد، مورد انتقام قرار می‌دهد، مشروط بر این که صبر ما همراه با دعا باشد.
در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسیاری بودند کسانی که با دیدن صبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یا یارانش اسلام را پذیرفتند. در این عصر نیز چنین نمونه‌هایی را می‌یابیم، چنان که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند در زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام مردم با دیدن صبر ایشان به این جماعت پیوستند. با حتی امروز شاهد هستیم که از بسیاری از کشورهای مختلف نامه‌هایی برای من می‌نویسند که با خواندن تاریخ جماعت احمدیت را پذیرفتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک مورد ضمن توصیه به جماعت به صبر و شکیبایی می فرمودند: صبر یک جوهر بزرگ است. کسی که شکیبایی کند و با عصبانیت سخنی نگوید از خود سخن نمی گوید، بلکه خداوند متعال به وسیله او سخن می گوید. جماعت باید صبر داشته باشد و ظلم دشمن را با قساوت پاسخ ندهد و تهمت را با تهمت پاسخ ندهد. کسانی که من را رد می کنند مواظف نیستند مؤدبانه صحبت کنند، مجبور نیستند نام حضرت مسیح موعود علیه السلام را محترمانه بگویند. نمونه های زیادی از آن در سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یافت می شود. هیچ چیز مانند صبر وجود ندارد. با این حال نشان دادن صبر کار دشواری است. خداوند متعال صبر کننده را یاری می کند. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان شرایط پیشروی جماعت و ذکر مشکلات نوکیشان و توصیه به صبر و شکیبایی می فرمایند: جماعت من با همان سختی هایی که مسلمانان در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با آنها مواجه بودند مواجه می شود. اولین مشکلی که خود را نشان می دهد این است که وقتی شخصی وارد این جماعت می شود دوستان و خانواده بلا فاصله با آنها قطع رابطه می کنند. گاهی این امر تا حدی پیش می رود که حتی پدر و مادر و خواهر و برادر با هم دشمن می شوند. از گفتن سلام بر شما خودداری می کنند و حتی از شرکت در تشییع جنازه آنها خودداری می کنند. ما چنین سختی های را تجربه کردیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند: من آگاهم که برخی از افراد ضعیف خلق هستند که از این گونه سختی ها به زحمت می افتند. با این حال به خاطر داشته باشید که تجربه چنین سختی های ضروری است. شما بالاتر از پیامبران و رسول نیستید که همگی این سختی ها را تحمل کردند. سختی ها می آیند تا ایمان انسان را به خدای متعال تقویت کنند. مشکلات برای تقویت ایمانشان پیش می آیند. دگرگونی پاک کننده ایجاد می کند و انسان را مشغول نماز نگه می دارد. پس بر شما واجب است که راه انبیا و رسولان را پیروی کنید و صبر پیشه کنید. شما متحمل هیچ گونه ضرری نخواهید شد. دوستی که به خاطر پذیرفتن حقیقت تو را رها کند دوست واقعی نیست. اگر آنها یک دوست واقعی بودند در کنار شما می ماندند. به جای نزاع و درگیری با کسانی که شما را رها کردند، زیرا تصمیم گرفتید عضوی از جماعتی شوید که خود خدای متعال ایجاد کرده است، باید در گوشه نشینی برای آنها دعا کنید. نه تنها باید از نزاع با آنها پرهیز کرد، بلکه باید دعا کرد که خداوند متعال همان بصیرت و درکی را به این افراد عطا کند که به لطف خود به شما داده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام صرفاً از درگیری و بی نظمی نهی که نکردند، بلکه نماز را نیز امر فرمودند. ایشان به ما دستور دادند که دلسوز باشیم تا دیگران نیز حقیقت را تشخیص دهند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند: نمونه پرهیزگاری و حسن خلق شما باید ثابت کند که راه راست را در پیش گرفته اید. به من مأمور شده است که بارها و بارها به شما یادآوری کنم که از هر مکان نابسامانی و فساد دوری کنید یا پس از تهمت زدن صبر پیشه کنید، بدی را با نیکی پاسخ دهید. و اگر کسی به ایجاد بی‌نظمی متوسل شده است خود را از او دور کنید.
قرآن کریم دستور داده است که چنین جاها رها کرده و به لطافت پاسخ دهد. غالبا مشاهده می شود که انسان در دشمنی های خود بیش از حد می شود و موضوعی بدخواهانه اتخاذ می کند. یعنی مخالفت آنها می تواند باعث بی‌نظمی و در نتیجه تحریک تماشاگران شود. با این حال هنگامی که چنین افرادی در قبال آن مهربانی دریافت می کنند و در برابر تهمت‌هایشان هیچ انتقامی نمی گیرند، خودشان احساس شرم و خجالت می کنند. در واقع این روزگار بسیاری هستند که بی شرم هستند و بر ظلم خود پافشاری می کنند. اما کسانی هم هستند که احساس شرم می کنند، از کارهای خود احساس پشیمان شده و شرمنده می شوند. در خطبه های قبلیم ضمن اشاره به برخی حوادث از بنگلادش پسری را در میان اشوبگران مثال دادم که با پسری از جماعت ما مواجه شدند. او از اشوبگر پرسید: آیا می‌دانید دلیل کاری که انجام می‌دهید چیست؟ آن وقت اشوبگر متوجه شد چه اتفاقی افتاده است و سنگ یا اجوری را که در دست داشت به زمین انداخت. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: به راستی به شما میگویم هرگز صبر را از خود دور نکنید. صبر صلاحی است که میتواند آن چیزها را به دست آورد تا اینکه یک قانون نمیتواند. فقط صبر میتواند قلبها را تسخیر کند. مطمئناً باید به خاطر داشته باشید که وقتی متوجه میشوم که علی رغم عضویت در این جماعت یکی از اعضا با دیگری دعوا کرده است، من به شدت ناراحت میشوم. من با چنین رفتاری شدید مخالفم و خدای متعال نمیخواهد که جماعتی که مقدر شده است سر مشک جهانیان باشد. راهی غیر از راه حق را در پیش گیرد. در واقع به اطلاع شما میرسانم که خداوند متعال به قدری بر این موضوع تاکید کرده است که با ورود به این جماعت اگر فردی با صبر و بردباری عمل نکند جزء این جماعت نیست. حضور فرمودند این یک هشدار جدی است که همه ما باید به آن توجه داشته باشیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند: یکی از دلایل خشم شما این است که مردم به من فحش می‌دهند. فرمودند این موضوع را به خدا بسپارید. برای این نمی‌توانید قضاوت کنید. موضوع مرا به خدا بسپارید. با شنیدن تهمت آنها صبر و بردباری را رعایت کنید. شما نمی‌دانید که من تا چه حد تهمت آنها را تحمل می‌کنم. من اغلب نامه‌های مملو از فحش‌های زشت دریافت می‌کنم و گاهی اوقات فحش‌های زشت را از طریق کارت پستال می‌فرستند. بعضی موقع‌ها پول تنبور نامه‌ها پرداخت نشده است و من هزینه پست آنها را می‌پردازم. نامه‌ها بدون پرداخت هزینه پست ارسال می‌شوند. آنها بدون تنبور ارسال می‌شوند که باید پول آنها هم پرداخت شود. پس از باز کردن نامه‌ها درونش تومار فحش‌هایی بود. زشت، فحش‌های زشت آنها به قدری ناپسند بود که مطمئناً هیچ پیامبری مجبور به تحمل چنین توهین‌هایی نبود. من حتی ابوجهل را هم چنین زبانی به کار برده باشد. حتی ابوجهل هم به این درجه از تهمت متوسل نشد. اما باید این را تحمل کرد. اگر من صبر را رعایت کنم بر شما واجب است که صبر را نیز رعایت کنید. یک شاخه برتر از خود درخت نیست. حضرت مسیح موعود علیه السلام اوج صبر را به نمایش گذاشتند، همان گونه که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز فرمودند که حضرت مسیح موعود علیه السلام در دفاع از خود صبر مطلق از خود نشان دادند. اگر بنا به ادعای مردم حضرت مسیح موعود علیه السلام تندخو بودند، برای اصلاح بودند. این حقی بود که خداوند متعال به ایشان داده بود. این حق به همه داده نمی شود. بنابراین اگر این حق به ما داده نشده است، با اتخاذ تدابیر سخت به جای اصلاح احتمال گسترش بی‌نظمی بیشتر می شود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: ببینید تا کی آنها به من فحش خواهند داد. سرانجام آنها خسته می شوند، اما تهمت و شیطنت آنها هرگز باعث خستگی من نمی شود.
بنابراین ما نیز هرگز خسته نخواهیم شد. اگر از جانب خداوند متعال محبوس نشده بودم بیشک از تهمت آنان می ترسیدم. با این حال من به طور قطع می دانم که خداوند من را تعیین کرده است، پس چرا باید نگران چنین کلمات بی‌معنی باشم؟ این نمی تواند باشد. در این مورد اندیشید. چه کسی به تهمت آنها آسیب بیشتری وارد می کند؟ من یا خودشان؟ جماعت آنها پژمرده شده است در حالی که جماعت من رشد کرده است. جماعت از تعداد آنها در حال رشد است. اگر چنین تهمت‌هایی می‌تواند مانع شود، چگونه تعداد اعضای این جماعت از 200,000 نفر فراتر رفته است؟ در آن زمان هنگامی که حضرت مسیح موعود علیه السلام این سخن را بیان کردند تعداد افراد جماعت 200,000 نفر بود. امروز به فضل خداوند متعال پیام و جماعت ایشان به همه کشورهای جهان رسیده است. حضور فرمودند آیا همه اینها به دلیل اعتراض یا تظاهرات قدرت رخ داده است؟ نه، در واقع این نتیجه ایثار و صبر و دعاست. بنابراین برای دستیابی به این هدف بزرگ باید به صبر خود ادامه دهیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند آیا این افراد از میان آنها آمده‌اند یا از جای دیگری؟ آنها بر من فتوای کفر صادر کرده‌اند. اما تأثیر نهایی آن احکام چه بود؟ جماعت به رشد خود ادامه داد. اگر این جماعت با نئے رنگ و حکم برپا می‌شد، قطعاً چنین احکامی تأثیر می‌گذاشت و این حکم کفر مانع بزرگی در راه من می‌شد. با این حال هیچ موجود فانی قدرتی ندارد که چیزی را که از جانب خداوند متعال است از بین ببرد. تمام ترفندهایی که توسط مخالفان علیه من انجام شد، تنها کسانی که واقعا می توانند واقعیت را ببینند در حسادت من رها کرده است. من قاطعانه می گویم که مخالفان من طوری هستند که گویی دستهای خود را در برابر رودخانه‌ای بزرگ قرار داده‌اند که بعد تمام قدرت خود از آن طغیان می کنند و با این کار می خواهند جلوی آن را بگیرند. یعنی آب به صورت رودخانه در جریان است و با قرار دادن دست خود در داخل آن می خواهند جریان آب را متوقف کنند. با این حال واضح است که نمی توان آن را متوقف کرد. آنها مایلند که از طریق توهین کلامی خود جلوی این کار را بگیرند، اما باید بدانیم که هرگز متوقف نخواهد شد. آیا گفتن فحاشی برای شخص شریف شایسته است؟ من از این مسلمانان ابراز تأسف می کنم که چه نوع مسلمانان هستند که اینقدر گستاخی می کنند. مثلا در مجالس مذهبی خود در پاکستان انواع توهین‌های کلامی را بیان می کنند. به خدای متعال سوگند من هرگز نشنیدم که از پسترین مردم به اندازه این مسلمانان فحشای رکیک زده شود. در واقع زبان ناپسند آنها وضعیت واقعی آنها را منعکس می کند. آنها با گفتن الفاظ رکیک فقط وضعیت درونی خود را از نظر فکر و رفتارشان منعکس می کنند. آنها تصدیق می کنند که ظالم و کافر هستند. خداوند متعال چشمانشان را بگشا و رحمتشان کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند اگر کسانی که چنین توهین‌های لفظی را بیان می کنند میلیون‌ها نفر باشند، در این صورت هم نمی توانند به خداوند متعال آسیبی وارد کنند. آنها می دانند که با این کار فقط هزینه یک کارت پوستی را متحمل بشوند، اما متوجه نمی شوند که همراه با از دست دادن این پول سوابق اعمال خود را نیز لکه دار می کنند. با نوشتن این گونه فحاشی ها سابقه اعمال خود را نیز خدشه دار می کنند. علاوه بر این من نمی فهمم چرا آنها حتی چنین توهین لفظی می کنند. آیا صرفاً به این دلیل است که می گویم نباید قرآن را ترک کرد، نباید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اهانت کرد؟ من بسیار در شگفتم که علی رغم این که در قرآن کریم آمده است که حضرت عیسی علیه السلام از دنیا رفته و به زمین باز نمی گردند، اما آنها نمی خواهند این را بپذیرند و به مفهومی متمایل می شوند. خلاف قرآن کریم است. اگر من ظاهر نمی شدم خداوند متعال این سلسله را برپا نمی کرد. هر چی می خواستند می توانستند بگویند، زیرا احداث آنها نبود که آنها را زنده کند و هشدار دهد.
اما اکنون که خداوند متعال مرا مأمور کرده است و سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان حکم قاضی معرفی شده‌ام، پس حق ندارند با اعلام من از من انتقاد کنند. تقوا ایجاب می کرد که با سخنان من گوش فرا دهند و در آن بیندیشند و در انکار من عجله نکنند. به راستی می گویم پس از ظهور من حق نداشتند علیه من سخنی بگویند، زیرا من از جانب خداوند متعال آمده ام و به عنوان حکم ظاهر شده ام. میزان صبری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر اساس فرمان خداوند متعال از خود نشان دادن بی نظیر است. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر این مطلب می فرمایند قوم موسی علیه السلام بنی اسرائیل فوراً ایشان را پذیرفتند. از این رو ایشان از جانب قوم خود دچار غم، سختی و چالشی نشدند. موسی از جانب قوم خود با سختی مواجه نشدند، بلکه از جانب فرعون بود. از سوی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با سختی و تردد قوم خود مواجه شدند. با توجه به این شرایط توفیق پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چقدر خارق‌العاده‌ای بود که بزرگترین گواه بر برتری ها و صفات آن حضرت است. بنابر خواست و فرمان خداوند متعال هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شروع به تبلیغ رسالت خود کردند، اولین چالشی که با آن روبرو شدند طرد شدن از سوی قوم خود بودند. نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قریش را با صرف غذا دعوت کردند و سپس از آنان خواستند که به سوالی پاسخ دهند که اگر به آنها بگویند لشکر عظیمی پشت کوست که منتظر فرصتی برای حمله علیه آنهاست، آیا ایشان را باور خواهند کرد؟ همه آنها متفق القول فریاد زدند که واقعا آن را درست می‌دانند، زیرا همیشه ایشان محمد صلی الله علیه و سلم را راستگو و قابل احتمال دیدند. هنگامی که آنها این را تایید کردند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند به راستی به شما میگویم که من رسول خدای متعال هستم و شما را از عذابی نزدیک برحذر می‌دارم. همین که این را گفتند همه به خشم آمدن و خشمگین شدن. شرور از میان آنها ایستاد و گفت طبعا لک سایر الیوم، یعنی نعوذ بالله برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دعای هلاکت خواستند. چه افسوس که همین تعلیم که وسیله نجات و سعادت آنها بود، این مردم که از آخرت غافل بودند نسبت به آن اظهار بیزاری کردن و شروع به مخالفت کردن، اکنون در مقایسه با قوم موسی علیه السلام بیندیشید. بنی اسرائیل با وجود سنگدلی بلافاصله دعوت موسی علیه السلام را پذیرفتند، اما در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم که حتی از حضرت موسی علیه السلام بزرگتر بود، قوم او را نپذیرفتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در اینجا از قوم حضرت موسی علیه السلام مثال بزنند. می‌فرمایند قوم موسی علیه السلام ایشان را پذیرفتند، ولی پیامبر که بزرگتر از موسی بود قومش ایشان را نپذیرفتند. آنها در برابر پیامبر اکرم قیام کردند و شروع به مخالفت کردند. آنها پیوسته برای کشتن ایشان توطئه می‌کردند. این دوران آنقدر طولانی بود که 13 سال ادامه یافت. 13 سال زمان کمی نیست. غم و اندوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این مدت به حدی بود که بیان آن کار آسانی نیست. آنها در تلاش برای ایجاد درد و عذاب سنگ تمام نمی‌گذاشتند و با این حال خداوند متعال همچنان آنها را به صبر و استقامت فرمان می‌داد. از یک سو سختی ها را تجربه کردند و خداوند متعال به صبر و استقامت دستور می‌داد. این معنای واقعی صبر است و پیوسته به آنها صبر داده شده است که این را نشان دهند، همچنان که پیامبران پیشین صبر کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در برابر این سختی ها صبر و شکیبایی بسیار خوبی از خود نشان دادند و به تبلیغ فعالانه ادامه دادند. در واقع همواره به پیشرفت خود ادامه می‌دادند. واقعیت این است که صبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مانند انبیای پیشین نبود، زیرا پیامبران پیشین برای قوم خاصی مبعوث شده‌اند. سختی ها و عذابایی که با آنها روبرو می‌شدند تنها به آن قوم محدود می‌شد. در مقابل میزان صبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مراتب پیشرفت بیشتر بود، زیرا نه تنها قوم او به او مخالفت کردند و مصیبت‌ها را به بار آوردند،
بلکه حتی مسیحیان نیز دشمن ایشان شدند. وقتی به آنها گفته شد که حضرت عیسی علیه السلام بنده خدا و فرستاده اوست، خشمگین شدند، زیرا او را خدا می‌پنداشتند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آمدند و حقیقت را آشکار کردند. این یک اصل است که کسی که چیزی را خدای خود قرار دهد و آن را بپرستد، درک عقیده آسان نیست، بلکه بسیار مشکل است. این عقیده مسیحیان در آنها ریشه دوانده بود. از این رو وقتی شنیدن پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خدای خیالی آنها را تبدیل به انسان کرده، از دشمن سرسخت آن حضرت شدند. از یک سو قوم ایشان که بت پرست بودند و ایشان را ناپذیرفتند دشمن ایشان شدند و از سوی دیگر مسیحیان نیز با ایشان مخالفت کردند. علاوه بر این اعمال بت پرستی در میان یهودیان ریشه دوانده بود. سپس با اشاره به یهودیان ذکر شده است. آداب و رسوم بت پرستانه در میان یهودیان ریشه دوانده بود و آنها مسیح را کامل رد کردند. آنها آمادگی پذیرش عیسی علیه السلام را نداشتند. هنگامی که به یهودیان هشدار داده شد، آنها نیز به مخالفت برخاستند. بنابراین یهودیان، مسیحیان، بت پرستان و سایر ادیان همگی علیه ایشان روی آوردند، زیرا یهودیان عیسی را دروغگو و قذاب می‌دانستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به آنها گفتند که خود آنها در اتهام باطل دروغ میگویند. حضرت عیسی علیه السلام پیامبر وارسته خداوند متعال بودند. گذشته از این، یکی از دلایل اصلی دشمنی آنها این بود که در جهل و حماقت خاتم انبیا را بنی اسرائیل می‌پنداشتند و آن را عمل خداوند بر طبق تورات می‌دانستند. آنها سخنان نبوت در مورد پیامبر خاتم را به اشتباه تفسیر کردند، زیرا عبارت استفاده شده از میان برادران تو بود. آنها این را به این معنا دانستند که او از بنی اسرائیل خواهد بود، در حالی که نبوت به بنی اسماعیل اشاره دارد. از این رو وقتی ادعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مبنی بر خاتم الانبیا را شنیدند، همه امیدشان برباد رفت و هرچه در مورد نبوت در تورات تصور می‌کردند دروغ اعلام شد. به همین دلیل در آتش خشم سوختند و به مخالفت پرداختند. یک احمدی از روستایی به دیدار حضرت مسیح موعود علیه السلام آمد و از مخالفت یکی از روحانیون روستایی خود اشاره کرد. او تقاضای دعا کرد و گفت در روستای من یک روحانی است که در مدرسه کار می کند و از مخالفان سرسخت است و برای من درد زیادی ایجاد می کند. حضرت عالی دعا کنید که خداوند متعال او را از آنجا منتقل کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام با شنیدن این سخن لبخندی زدند و به او توضیح دادند اگر به این جماعت پیوسته‌ای، پیروی از معارف آن را بیاموز. اگر کسی درد نمی کشد، پس چرا مستحق ثواب است؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه رنج بردند. شما ناتصوری از درد رنج آن دوران دارید و نامشابه آن را تجربه کردید. با وجود این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یاران خود را به صبر توصیه کردند. سرانجام هر دشمنی نابود شد. آن دوران نزدیک است که دیگر این افراد شرور را نخواهید دید. خداوند متعال مقرر کرده است که این جماعت را در سراسر جهان گسترش یابد. در حال حاضر تعداد شما را کمتر می‌بینند و به شما آسیب می‌رسانند، اما وقتی این جماعت را در اکثریت باشد خودشان ساکت خواهند شد. اگر خدای سبحان می‌خواست نه به تو ضرر می‌رسانند و نه کسانی را می‌آفریند که به تو ضرر می‌رسانند، اما خداوند متعال می‌خواهد از طریق آنها صبر به شما بیاموزد. پس از مدت کوتاهی صبر و شکیبایی خواهید دید که در واقعیت آن موضوع آنقدر که شما تصور میکنید جدی نیست. همه کسانی که به شما آسیب میرسانند یا توبه میکنند یا نابود میشوند. نامه هایی که زیادی دریافت میکنم که در آن مردم میگویند فحشای ناسزا میگفتند و آنها را منبع پاداش میدانستند، اما اکنون توبه کرده و بیعت میکنند و صبر نوعی عبادت است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند صبر یک عبادت است. خداوند متعال می‌فرماید صبر کننده اجر بی حد و حصر خواهد داشت.
یعنی بر آنان نعمات بیشماری باریده می شوند و این ثواب فقط مختص صابران است. خداوند متعال در مورد سایر عبادات این وعده را ناداده است. وقتی انسان تمام عمر خود را در امان دیگری سپری می کند و با دیدن او دردی را تحمل می کند، هر از چندگاهی آبروی محافظت کننده شعله ور می شود و کسی را که به دیگری آسیب می رساند نابود می کند. به همین ترتیب جماعت ما در پناه خداوند متعال است. علاوه بر این ایمان فرد پس از تجربه درد تقویت می شود. هیچ چیز مانند صبر نیست. همینطوری دعی برای بیعت به قادیان آمدند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن نصیحت به آنان فرمودند: مردم دنیا به شدت به منابع وابسته هستند، اما خداوند متعال به هیچ منبعی نیاز ندارد. اگر بخواهد می تواند بدون توسل به هیچ منبعی کار عزیزانش را به پایان برساند و گاهی با ایجاد وسایل لازم به آنها کمک می کند و گاهی می تواند وسایل از پیش تعیین شده را از بین ببرد. خلاصه اعمالتان را پاک کنید، پیوسته یاد خدای متعال باشید و خدا و غافل نباشید. همانطور که شکار در لحظه‌ای که درنده از خود سستی نشان بدهد به دام می افتد. به همین ترتیب کسانی که از یاد خدا غافل می شوند طعمه شیطان می شوند. تمرین توبه را زنده نگه دارید و نگذارید این عمل را از بین ببرد. هرگز یک لحظه بدون توبه زندگی نکنید. همیشه توبه را در نظر داشته باشید، زیرا فقط آن عضوی سالم می ماند که در حال استفاده باقی می ماند و عضوی که استفاده نمی شود برای همیشه آسیب دیده و بی ارزش می شود. به همین ترتیب اطمینان حاصل کنید که به توبه خود ادامه می دهید. مبادا این عادت بی ارزش شود. اگر توبه جدی نکند مانند بذری است که روی سنگ کاشته شده باشد. اگر توبه واقعی کند مانند بذری است که در زمینی بسیار حاصلخیز کاشته شده و در وقت مقرر میوه میدهد. این روزها برای ارائه چنین توبه‌ای مشکلات زیادی وجود دارند. حضرت مسیح موعود علیه السلام به نوکیشان فرمودند: اکنون که از اینجا بیرون می روید باید خیلی چیزها را تحمل کنید. مردم انواع داستان می سازند که شما با یک جزامی کافر بیعت کردید و یک فریبکار بزرگ آنها فحش می دهند به مسیح موعود. از کسانی که این کار را می کنند عصبانی نشوید. از دست چنین افرادی عصبانی نشوید. من از جانب خداوند متعال به تعلیم صبر برگزیده شده‌ام. بنابراین ما باید همیشه این نکات را به خاطر بسپاریم. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که باید از خداوند متعال برای هدایت آنان دعا کنند، یعنی دشمنان. حضرت مسیح موعود علیه السلام مأمور شده است که صبر را به ما بیاموزند و بنابراین موفقیت ما در این است که راه ایشان را دنبال کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند اسلحه‌ای که ما را به پیروزی می رساند عبارتند از استغفار، توبه و عکس العمل نکردن مانند آنها. سلاحی که ما را به پیروزی می رساند نیست واکنش همسان بلکه سلاحی که ما را پیروز می کنند استغفار، توبه، افزایش معرفت دینی، درک عظمت خداوند متعال و اقامه نمازهای پنجگانه است. عبادت رمز قبولی نماز است. هنگام اقامه نماز دعا کنید و در این امر کوتاهی نکنید. از هر رذیله‌ای اعم از این که مربوط به ادای حقوق خدا باشد یا ادای حقوق خلقت او به کلی بپرهیزید. پس از هر گونه بدی بپرهیزید. بنابراین این توصیه ها پایه های موفقیت و پیشرفت ما هستند. اگر طبق راهنمود حضرت مسیح موعود علیه السلام به استغفار، توبه، کسب معرفت دینی و اقامه نمازهای پنجگانه ادامه دهیم توفیق خواهیم یافت. دشمن هر چقدر در ایجاد هرج و مرج و بی‌نظمی تجاوز کند، ما نیز باید در برابر خداوند متعال تعظیم کنیم. این راز موفقیت ماست. حضرت مسیح موعود علیه السلام بارها و بارها به ما توصیه کرده‌اند که این
کار را در مقابل هر گونه انتقام جویی انجام دهیم. با این حال پیروزی ما مقدر است، همون گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرموده‌اند. انشاءالله در واقع باید در نظر داشت که باید با درایت به تلاش خود ادامه دهیم. بسیاری از کارهای ما را میتوان با خیرت کامل کرد. به همین دلیل است که نشان دادن خیرت ضروری است. اگر هر احمدی این مسئولیت را درک کند، بسیاری از مشکلات با رفتار و دعای ما حل می شوند. خداوند متعال به ما توفیق صبر و استغاثه عنایت فرماید. علاوه بر این باشد که ما را قادر سازد تا با این هدایت عمل کنیم تا به رضایت او برسیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله